در چند ویدیوی آینده به شهرستان طبس سفر میکنیم. مقصد نهایی ما در این سفر روستای اسفحک از توابع بخش دیهوک در شهرستان طبسه. اما برای اینکه راه رو به دو قسمت تقسیم کنیم، روز اول در نایک توقف داریم و موزه مردم شناسی پیرنیا و مسجد تاریخی این شهر رو با هم بازدید میکنیم. اینجا مسجد جامع ناینه که میایم میبینیمش. این ورم موزه مردم شناسی پیرنیا یا موزه کویره. اول بریم ببینیم اینجا بازه که اینو ببینیم، بعد بریم سراغ مسجد جامع. خب اینا هم که سنگ آسیابه. حالا بریم داخل‌تر. اون هم که خمر است. بریم. اون قفلایی که نشون دادم، این الان نمونه جاساز شدهش توی چارچوب دره که یه دونه اینجوری سوراخ اینجوری داره. خود قفل رو با گچ و نال و ملات داخل این سوراخ چسبوندن و قفل در واقع اون کلیده میرفته این تو. فوکوس نمیکنه. آره اینجوری بگم بهتره. کلیده میرفته این تو، بعد قفل رو با میکرده، این در اینجا با میشده. خانه پیرنیا یکی از آثار معماری دوران صفویه است که در دوره قاجار به خاندان پیرنیا میرسه. میرزا احمدخان پیرنیا حاکم ناین در همین خانه زندگی میکرده. اینم نقشه ناینه. خانه پیرنیا نمونه یک خانه کویری با الگوی حیاط مرکزی و گودال باغچه است. خانه‌های حیاط مرکزی جزو گونه‌های درونگرای خانه‌های ایرانی طبقه بندی میشن، اما لزوما همه خانه‌های درونگرا حیاط مرکزی نیستن. درونگرایی ثمره فرهنگ محرمیته که با ایجاد سلسله مراتب و توالی فضاهای به هم پیوسته، فضای بیرونی بنا رو از اندرونی خانه جدا می‌کرده. اینم یه نخل کوچیکه. حالا نخل گردانی بیشتر مراسمیه که توی شهرهای کویری حالا خیلی انجام میشه. این پایین هم میبینیم. حالا اینجا دور بزنیم. خب عبا و گیلیم یکی از سوغاتی های ناینه. این نمونه آسیاب سنگیه. اینا با اینا نخریسی میکردن.
اینها در گذشته توشون غلات انبار میکردن. غلات رو از این بالا که درش بوده میریختن داخلش و حالا زمانی هم که میخواستن غلات برداشت کنن یا استفاده کنن از این سوراخ‌هایی که پایین اینا بوده غلات رو برمی‌داشتن. ایرانیان در آب روان آبتنی نمی کنند و در آن لاشه و مردار نمی افکنند و به هیچ روی آلودن آن را روا نمی دارند. این ترازوه. در خانه‌های کویری حیاط رو یا حالا باغچه یا هر اسمی که شما میشناسینش گود میکردن، از خاکش برای ساختن خود خونه استفاده میکردن و چون ارتفاعش کم میشده سایه بیشتری میگرفته، در واقع میرفته زیر زمین و خنک‌تر هم میشده. خب تو اقلیم‌های گرم و خشک این خیلی فایده داره. این گاواهنه، اون چقدر معلومه.
خب بریم مسجد ناین رو هم ببینیم که یه مسجدیه در شیوه خراسان ساخته شده و مسجد شبستانی بهش میگن. در واقع تمام نه بیشتر مساجدی که در شیوه خراسان ساخته شده باشن اصطلاحاً بهشون مسجد شبستانی هم میگن که حالا این یه مسجدیه با شبستان ستوندار. توی این شیوه کمتر گنبد استفاده میشه دیگه. بریم ببینیم اونا. خب این موزه مردم شناسی پیرنیا بود. ببین چقدر ابرای قشنگه اونجا. خب این موزه مردم شناسی پیرنیا یا موزه مردم شناسی کویر بود. اینور مسجد جامع ناینه. ببینیم رامون میدن. این مسجد تک مناره است و منارش هم 28 متر ارتفاع داره. حالا گفتم این به شیوه خراسانی ساخته شده. شیوه خراسان بعد از اسلام اولین شیوه معماری بوده که این مسجد رو هم با همون شیوه میسازن و در شیوه رازی این مسجد حالا تغییراتی توش پیدا میکنه و اولین مسجدی بوده که طاقهای مازه‌دارش تبدیل به تیزه‌دار میشه. حالا میریم داخلش اگه رامون بدن بریم ببینیم که همین طاقهاییه که نمونهش اینجا هم هستن. تو ویدیوی آتشکده بهرام راجع به این طاقها توضیح دادم. ببینین اینجا چه کوچه باحالیه. خب اینجا همون شبستان ستونداریه که داشتم میگفتم. و خب داشتم توضیح میدادم شیوه خراسان اولین شیوه بعد از اسلام بوده. شیوه معماری بوده که در ایران در واقع رواج پیدا میکنه. خیلی بی آلایش و ساده بوده. بیشتر هم از مصالح بوم‌آور استفاده میکرده. چون از خراسان در واقع این شیوه معماری شروع میشه بهش میگن شیوه خراسان. اینجا سردابشه که حالا میریم پایین سردابش رو میبینیم و این هم حیاطش. اینها رو ببینین. اینا رو حالا تو سرداب بهتون نشون میدم که چیه. اینا نورگیرای سردابه. خب اینجا هم سردابشه و اینا هموناییه که بالا نشون دادم، سنگ مرمر.
اینجا هم پایاب قنات بوده که قنات خوش شده، حالا اینجوری مونده این قسمت. قنات از اینجا می اومده رد می شده می رفته. و مسیر قنات هم که این بوده دیگه، از اونجا ادامه پیدا می کرده، از اینجا می اومده می رفته، اونم ادامهش بود. خب این هم مسجد جامع نایم بود که هم دیدیمش. اینجا هم نارین قلعه است، یکی دیگه از بناهای تاریخی نائین که مربوط به دوره اشکانیان یا ساسانیانه. البته شاید بشه گفت که نارین قلعه اسم نوعی از قلعه باشه، چرا که قلعه های زیادی با این عنوان در ایران و حتی کشورهای همسایه به چشم میخورن، اما سند محکمی برای تایید یا رد این موضوع وجود نداره.